ذهن آگاهی در زندگی یعنی بتونیم در هر لحظه ذهن آگاه باشیم. این تمرین گاهی اوقات با نام توجه بدون موضوع، آگاهی بدون انتخاب یا حضور باز مطرح میشه. هیچ برنامه یا دستور کاری درباره چیزی که به اون توجه میکنیم وجود نداره. آگاهی میتونه هر چیزی رو در خودش نگه داره و شبیه به فضاست که به خودی خودش جایی اشغال نمیکنه. بنابراین میتونه افکار یا حسهای بدنی رو نگه داره و اینها میتونه دردناک یا غیر دردناک باشن. اونها میتونن اضطراب ایجاد کنن یا اضطراب ایجاد نکنن و از منظر آگاهی این اهمیت نداره. خیلی شبیه اینه که مادری کودکش رو در آغوش گرفته و مهم نیست کودک چه کاری انجام داده یا چه چیزی رو تجربه کرده یا از چه چیزی میترسه. مادر همچنان کودک رو با عشق و پذیرش بدون شرط در آغوش گرفته. حتی اگر کودک درد میکشه، مادر او رو با کمال مهربانی در آغوش خودش میگیره و این به نوبه خودش تسکین دهنده و شفا بخشه. به عبارتی این تمرین لحظه حال رو در بر داره و نامحدوده، چون سکوت خودش نامحدود، آرام بخش، پایدار و تشویش ناپذیره. اینطور نیست که آگاهی باید کاری انجام بده یا باعث اتفاقی بشه. فقط میبینه و میدونه و این دیدن همونطور که قبلا هم راجبش صحبت کردیم دونستن هر آن چیزی هستش که در اثر حسها ایجاد میشه. لمس افکاریه که از ذهن ناشی میشه. حالا میخواد افکار باشه یا هیجانات و احساسات. آگاهی اونها رو رها و در خودش حل میکنه. برای ذهن آگاه بودن در هر لحظه لازم نیست کاری انجام بدید. فقط در آگاهی بدون انتخاب بمونید. در حضور باز لحظه به لحظه. و اگه حواستون پرت شد و زمان از دستتون خارج شد دوباره آگاهی رو برقرار کنید. ممکنه این موضوع بارها و بارها اتفاق بیفته. هیچ اشکالی هم نداره. فقط مهم اینه که به یاد داشته باشیم ذهنمون معرف ما نیست و لازم نیست اسیر اون بشیم یا محتویات قلب و ذهنمون رو شخصی بگیریم. این تمرین برای افزایش مدت موندن در آگاهی و بودن در اینجاست. در لحظه بدون پایانی که ما اون رو اکنون مینامیم. در این بعد جهان بر ما تأثیر میذاره و ما بر جهان. بر دیگران و شادی و دردهاش تأثیر میذاریم. در این بعد جدید مجدداً با حسهامون تماس برقرار میکنیم و این حسها ما رو به واقعیت وجودمون راهنمون میکنن. حالا اگه آماده هستید یه روز ذهن آگاهانه رو با هم دیگه مرور بکنیم. زمانی که از خواب بیدار میشید میتونید کمی روی تنفستون تمرکز کنید. اون رو همراه با کمی کنجکاوی مشاهده کنید. شما میتونید قبل از بلند شدن به بدنتون لبخند بزنین و تنفستون رو به آرامی به هر بخش از بدنتون ببرید. این تمرین رو با دوش گرفتن ذهن آگاهانه، مسواک زدن آگاهانه دندانها و آماده شدن ذهن آگاهانه ادامه بدید. بعضی ها دوست دارن صبحها مراقبه کنن و بعضی ها هم بعد از ظهرها یا زمانهای مختلفی از روز رو به این کار اختصاص میدن. به هر حال این ایده خوبیه که این دیدار با خود رو در دفتر برنامه‌های روزانه‌مون جا بدیم. ممکنه تصمیم بگیرید که تمرین‌های تنفس رو چند بار در روز انجام بدید. یا شاید وقتی که دستاتون رو میشورید یا وقتی از یک نوشیدنی دارید لذت میبرید و وقتی که در حال خوردن غذا و نوشیدن هستید این کار رو همراه با سپاسگزاری ذهن آگاهانه انجام بدید. ارتباط برقرار کردن با دیگران یکی دیگه از بخش‌های سالم و خوب این تمرینه. هنگام پاسخ به تلفن یا هنگام یک گفتگو به خودتون گوش کنید. ببینید از مدل صحبت کردن و گوش دادنتون
زمان دادن به طرف مقابل و انتخاب کلمات صادقانه بدون اینکه بخواید برنده باشید یا امتیازی بگیرید. آگاه هستید؟ به خودتون آگاه باشید و ببینید در لحظه هایی هم که هیچ کاری نمیتونید انجام بدید یا توی تغییر دادن موقعیت ناکام شدید، مثل گیر کردن تو ترافیک، تلاش کردید که ذهن آگاهانه نفس بکشید یا به موسیقی گوش کنید، گوش دادن واقعی، یا فقط تو محیط قرار بگیرید و زندگی رو واقعا همونطور که خودش رو در اون لحظات نشونتون میده مشاهده کنید. و وقتی که یک روز به پایان میرسه ممکنه بخواید توی دفتر یادداشت روزانه‌تون از لذت‌ها، سپاس‌ها و رضایتمندی‌های اون روزتون بنویسید. مثلا همین امروز از چه چیزی لذت بردید؟ بابت چه چیزایی سپاسگزار هستید و از چه چیزهایی رضایت داشتید؟ این میتونه یه چیز پیش پا افتاده و عادی مثل یه تماس تلفنی خاص یا پرداخت یه قبض باشه. تنها یک کنش کوچیک هم کافیه. قبل از اینکه چراغ اتاقتون رو خاموش کنید، یه بار دیگه دعوت میشید که با آگاهی مهربانانه و با شفقت به بدنتون بپیوندید. به بدنتون لبخند بزنید و تنفس رو در اون به جریان بندازید. از این آگاهی لذت ببرید. ممنونم که در تمام تمرینات ذهن آگاهی با من همراه بودید. من کامدین آرمانی هستم، روانشناس بالینی.